کاراکتر اصلی داستان ما اسمش لی جونه. لی جون حدود 10 سال پیش توی یه تصادف همسر و 2 تا از بچه‌اش از دست داد. جنازه همسر و دخترش بعد از آتش سوزی توی ماشین پیدا شد و شناسایی شد، اما 10 سال خبری از پسرش نیست. نه زنده‌اش و نه جنازه‌اش. 10 سال تمام لی جون هر هفته میره مرکز پلیس تا شاید یه ردی از بچه خودش پیدا کنه، اما هیچ به هیچ. نه اسمی، نه نشونه‌ای، نه حتی خبری از اینکه واقعا مرده. راننده اتوبوس بهش میگه کی میخوای بس کنی لی؟ 10 سال تموم کارت شده همین. هر هفته من دارم میبرمت شهر تو اون مرکز پلیس. تا حالا چیزی فرقی کرده؟ ببینم چیزی پیدا کردی؟ به زندگیت برس مرد. پسرت که زنده نمیشه. لی میگه خودم هم میدونم، اما تا وقتی به خاک نسپارمش احساس میکنم روحش در عذابه. روح منم همینطور. تنها نشونه و امیدی که لی برای پیدا کردن بچه‌اش داره یه ماه گرفتگی روی گردنشه. لی جون کل زندگیش توی همین خلاصه میشه. اول هفته بره شهر و مرکز پلیس و بعد از اون تمام روزش رو توی سوپرمارکتی سپری کنه که یادگار خانواده‌شه و شبا تا خود صبح بشینه و به خانواده‌اش فکر کنه. امروز سوپرمارکت یه خورده شلوغه. یه یارو کره‌ای اومده و به لی میگه ببین مغازت واقعا داغونه ها. هر چی ما خواستیم اینجا گشتیم پیداش نکردیم. هیچی نداری؟ یه زن که توی صف وایساده و منتظره میگه الان مثلا میخوای بگی وضعت خوبه، میخوای بگی غذای خفن میخوری، آقا هر کی اینو بندازه بیرون کل هزینه این خریدش با منه. یه دونه از این داوشی‌ها میاد جلو و طرفو دک میکنه بیرون. یه جفت مشتری آشنا اومده. 2 تا مأمور گشتی میان توی مغازه. کارشونه که هر چی میخوان و میخورن و بعدش هم میگن بزن به حساب و میرن. همه چیز نرماله تا وقتی که یه انفجار بزرگ اتفاق میفته. اینجا نگه میداریم و میریم به 1 ساعت قبل توی مرکز پلیس FBI. یه گروه سرباز آمریکایی که منتقلشون کردن اینجا به عنوان نیروهای مستشار. امروز برای اونا هم قراره متفاوت باشه. مردم محلی خیلی باشون حال نمیکنن، ولی این سری حال نکردن مردم محلی متفاوته. یه گروه مسلح حمله کرده به مقر FBI. یکی از نگهبانای دم در کشته میشه و همینطور بچه‌هایی که نزدیک مقر بودن. اما نگهبان دوم جون سالم به در میبره و میره داخل. مقر امکانات خاصی نداره. اون بیرون هم محلی‌ها دارن نزدیک میشن و راه فراری وجود نداره. اما دلیل این حمله چیه؟ یه شاهد مهم توی مقر FBI نگهداری میشده. اونا هم اومدن دنبال همون. اما خبری از شاهد نیست. انگاری خودش زودتر فرار کرده. نیروهای محلی وارد مقر FBI میشن. همه رو خلاص میکنن و یه چند تایی هم تلفات میدن. با پرتاب نارنجک توی مقر مقاومت FBI کلاً میشکنه و فقط از کل گروه یه فرمانده زنده میمونه. طرفو کت بسته بردن پیش رئیس نیروهای محلی که بهشون میگن صورت زخمی‌ها. ازش میپرسه دختر کجاست؟ فرمانده میگه قبل از اینکه شما عوضی‌ها سر برسید فرار کرده. عمرم پیداش کنی لعنتی. حمله به مقر FBI چیزی نیست که صداش در نیاد. شهردار تماس گرفته به رئیس و میگه ببینم معلومه داری چه غلطی میکنی؟ کشتن اون آمریکایی‌ها میدونی چه هزینه‌ای میذاره رو دست ما؟ دلیل این کارت چیه؟ رئیس میگه خودم خبر دارم، اما تو چی؟ خبرداری اگه اون دختر اطلاعات لو بده چه هزینه‌ای داره برامون؟ هم برای من هم برای شما. یادتون نرفته که هر کاری که ما کردیم یه رد پای از حاکمیت هم توش هست. ما مجبور بودیم، چاره‌ای هم نداشتیم و اگه لازم باشه بازم بیشتر میکشیم. شهردار میگه خیلی خوب، 12 ساعت بهت وقت میدم. 12 ساعت شهر در اختیارته. هر کاری که میدونی لازمه رو انجام بده تا از شر اون خائن خلاص بشی. اما بعدش همه چیز باید به روال عادی برگرده. اسمی از منم توی هیچ جا نباید ثبت بشه. اوکی؟ برش منم تا یه جاییه. یکی از نیروهای رئیس دختریه به اسم چری به رئیس میگه پدر. بهش میگه هنوز نتونسته ردجو قطع کنه. همینطور که فهمیدیم اینجاست هر جا که متوقف بشه راحت میتونیم ردشو بزنیم. رئیس میگه خوبه. گوش کنید. 12 ساعت وقت داریم برای شکار. زودتر پیداش کنید. جاده کوهستانی رو هم منفجر کنید. نه اون نه هیچ کس دیگه ای نباید از شهر خارج بشه تا وقتی که گیرش بندازیم. پس انفجار سوپرمارکت به خاطر جاده کوهستانی بوده. همه مشتری‌ها توی فروشگاهن. رادیو اعلام میکنه که جاده کوهستانی تنها راه ارتباط این شهر کوچیک با بیرون مسدود شده. حالا دلیلش چی اعلام میشه؟ رانش زمین. علل حساب همه توی این شهر گرفتار شدن. هر اتفاقی هم که بیفته هیچ کس متوجه نمیشه. همین موقع یه کشیش میاد توی مغازه که یه بچه بغلشه. انفجار مجروحش کرده و راه نفسش بسته شده. یه نفر بین مشتریای سوپرمارکت هست که خیلی باهاش کار داریم به اسم لیوان. لی جون کمک‌های اولیه رو بلده. با یه تیغ زیر قفسه سینه یه راه باز میکنه تا لخته خون خارج بشه و بچه رو نجات میده. همینطور که چری گفت با ردیاب همراه خائن سریع میشه جاشو پیدا کرد. پس صورت زخمی‌ها ریختن جلوی سوپرمارکت لی جون. همه هم آماده حمله به سوپرمارکتن. ترسی هم از کشتن کسی قطعا ندارن. همون یارو کره فکر میکنه این یه جنگ مربوط به مردم محلی. پاسپورتشو دست میگیره و میره بیرون. میگه ببینید من اهل کرم، من مثل شما نیستم، بذارید من برم، هر کاری دوست دارید بکنید. بعدش اوکی. 2 تا کارگر بدبخت که از شانسشون وسط این بساط سر در آوردن کشته میشن. انگار قضیه خیلی جدیه. همه اونایی که توی سوپرمارکتن شوکه شدن. این
که چه خبر اصلا، واسه چی میخوان این کارو بکنن. رئیس از ماشین پیاده میشه، خیلی شیک وسط خیابون میشینه روی صندلی و همه نیروها به احترامش زانو میزنن. تمام نیروهای صورت زخمی به رئیس میگن پدر. چراش رو جلوتر متوجه میشیم. تنها چیزی که رئیس میخواد بیرون اومدن لیوانه. اگه لیوان خودش رو تسلیم بکنه با ما بقیه کاری ندارن. هیچکس توی فروشگاه نمیدونه رئیس و گروهشون داستانش چیه بجز همون کشیش. میگه رئیس بچهای کم سن و سال و بی خانمان رو جمع میکنه و بهشون آموزش میده. همه خودشون رو فدایی رئیس میدونن، بهش میگن پدر. این گروه خیلی خطرناکتر از چیزی که فکرشو بکنی. رئیس به لی جون یه پیشنهاد میده. میگه ببینم صدای منو کسی میشنوه؟ اگه دختره رو بهم تحویل بدید جون همتون در امانه. در ضمن این پولم واسه شماست، ولی فقط 3 دقیقه فرصت دارید تصمیم بگیرید. کدومو میخواید؟ پول و حفظ جونتون یا مردن واسه کسی که حتی نمیشناسیدش؟ لیوان نمیخواد جون بقیه رو به خطر بندازه، پس میره که از مغازه بزنه بیرون. یه میکروچیپ کامپیوتری همراهشه. این همون چیزیه که رئیس دنبالش میگرده. میسپارتش دست لی جون و بعد میخواد بزنه بیرون که لی جلوشو میگیره. کرکرهای مغازه رو میده پایین تا دید رئیس رو هم مخدوش کنه. انگار 3 دقیقه زمان دادن هم نتونست عقل صاحب رستورانو سر جاش بیاره. رئیس یکی از عجیب ترین نیروهاشو صدا میزنه. یه گولاخی با کلاهخود آهنی روی سرش به اسم یوسف. دستور رئیس واضحه، همشونو بکش. با شروع تیراندازی لی جون همه رو میبره پشت مغازه. این شهر یه شهر قدیمیه، واسه همین اکثر ساختموناش راه به یه پناهگاه داره. یه پناهگاه واسه در امان موندن از بمبارون ژاپنیا. لی جون میگه شما درو باز کنید، من براتون اون بیرون وقت میخرم. لی جون یه حرکت خفن میزنه. یه بسته میخ و همراه 2 تا کپسول گاز کوچیک میذاره توی مایکروویو و روشنش میکنه. به محض از بین بردن کرکره‌های مغازه و اومدن تو کپسولای گاز منفجر میشه و میخای داغ مثل ترکش شلیک میشه. این یعنی یه تلفات حسابی از گروه صورت زخمی‌ها. توی همین فاصله مابقی رفتن زیر مغازه. توی تونلای پناهگاه لی جون هم خودش رو رسونده. انتهای تونل یه در آهنیه، چندین ساله که باز نشده، پس طبیعیه که از جاش تکون نخوره. لی جون سیمای چراغا رو میکنه. نیاز به چند تا وسیله دیگه توی مغازه داره تا بتونه در رو باهاشون باز کنه، اما اون بالا امن نیست. واسه ردگم کردن باید یه بمب دودزا درست کنه و لی جون هم همین کارو میکنه با هر وسیله‌ای که لازمه. توی تایمی که بمبای دودزا دید و مخدوش کرده، 2 تا افسر فرصت اینو پیدا میکنن تا هر چیزی که لی جون میخواد و براش گیر بیارن. لی جون فکر میکرد با ترکیدن میخا کسی دیگه زنده نمونده، اما یوسف همچنان سر پاس. لی جون قد و قواره کوچیکی داره، اما هم ترافرز هم کاربلد، اما انگاری اینا کافی نیست واسه جلوی یوسف رو گرفتن. گروهان بعدی وارد مغازه شدن. از اون 2 تا افسر هم آبی گرم نمیشه، پس لی جون باید تک و تنها جلوشونو بگیره. یوسف و لی جون دوباره با هم درگیر میشن. مشت و لگد لی جون کارساز نیست، پس با پتک میزنه توی سر یوسف و گردنشو میشکونه و خلاص. افسرها برگشتن پایین، با یه انفجار الکتریسیته درو باز میکنن. الان راه فرار مشخصه. چری و مابقی نیروها اومدن توی مغازه. یوسف برای چری حکم برادر بزرگتر رو داشت. اون موقعی که چری توی سن و سال کم خانواده‌اش از دست داده بود و چیزی نمونده بود تو از گرسنگی بمیره، این رئیس و یوسف بودن که جونشو نجات دادن. ازش مراقبت کردن، یه محل واسه زندگی و تحصیل دادن. اما یوسف همیشه با چری یه جور دیگه مهربون بود و کشته شدن یوسف برای چری سخت‌تره تا بقیه بچه‌ها. دستمال صورت برادر بزرگترشو برمی‌داره. الان دیگه فقط بحث خدمت به رئیس و گروه صورت زخمی‌ها نیست. چری یه دلیل شخصی واسه کشتن و خلاص کردن لی جون داره. اونم مرگ برادر بزرگترش یوسفه. یکی دیگه از نیروهای رئیس هم اسمش جوجیه. جوجی تحتوی لی جون رو درآورده. فهمیده طرف آدم معمولی نیست. جزو نیروهای ویژه بوده. خیلی‌ها رو فرستاده سینه قبرستون. واسه همینم نمیشه اینجوری باهاش مقابله کرد. نیاز به همه نیروهاست. گروه صورت زخمی‌ها وارد تونل شدن. کسی که جلوتر از همه است چریه. چری میخواد خودش شخصا لی جون رو بکشه. لی جون رو پیدا میکنن و باهاش درگیر میشن. لی جون به هیچ کدوم رحم نمیکنه. تنها کسی که باقی میمونه چریه. چری قدرتمنده، خوب آموزش دیده. خشمش بابت مرگ یوسف هم قوی ترش کرده، اما لی جون آدم معمولی نیست. تجربه لی جون چیزی که نجاتش میده و چری رو هم به قتل میرسونه. چری اما با وجود مردن خودش هم میخواد انتقام رو بگیره. ضامن 2 تا نارنجک رو کشیده و میندازه کف تونل. با انفجار نارنجکا دیواره تونل ریزش میکنه، اما لی جون سگ جون نمرده، همچنان زنده است. فقط بیهوش شده بود که با صدای ساعتش به هوش میاد. الان همه توی تونل مبهوس شدن. درسته صورت زخمی‌ها دیگه نمیتونن بکشنشون، اما اینجا گیر افتادنم نتیجهش مرگه. یکی از افسرها متوجه یه چیز عجیبی میشه. از یکی از تونل‌ها انگاری باد میاد. این یعنی یه راه خروج پیدا شده. با کندن سوراخ بالای سقف میرسن به یه راه خروج. یه راه خروج به سقف پناهگاه. انگار نجات پیدا کردن.
شدن، به یه فضای باز رسیدن. خبری هم از صورت زخمیانی سمای اسنایپر، مرد کره‌ای و زنی که تو مغازه بود رو هدف میگیره و میکشه. پسر بچه توی تیررستش اما بهش شلیک نمیکنه، چون پسر بچه الان طعمه اسنایپره برای گرفتن قربانی‌های بیشتر. هر کسی بره سمت بچه برای نجاتش کشته میشه. از اون جهنم فقط 4 نفر جون سالم به در میبرن: افسر پلیس، لیوان، لیجون و پدر روحانی. لیجون میگه من فرصت اینو دارم که براتون زمان بخرم. شما زودتر خودتون رو برسونید به جای امن. به منم فکر نکنید، من از پس خودم برمیام. انبار پر از وسایل و قفس است، پس راحت میشه باشون تله ساخت و سربازا رو گرفتار کرد. کاری که لیجون نشون داده خوب از پسش برمیاد. با دریل و تناب و هر چی که بشه آدم میکشه. چری که کشته شده، یوسف هم همینطور. الان تنها نیروی ارشد رئیس جوجیه. لیجون بیسیم سرباز کشته شده رو برمیداره و حریف میطلبه. جوجی با 2 نفر دیگه میرن توی انبار. لیجون یه چشم خلاقیت دیگه به خرج میده. با یه پودر قابل اشتعال یه انفجار بزرگ وسط انبار درست میکنه. یه تلفات سنگین و بی درد سر دیگه. الان فقط جوجی زنده مونده و لیجون یه دوئل تن به تنه خفن. لیجون جلوی این یکی رقیبش هم کم نمیاره، از پسش برمیاد تا اینکه ناهوا یکی از صورت زخمی‌ها بهش شلیک میکنه به پهلوی لیجون. افسر و لیوان برگشتن برای کمک کردن به لی، حتی اگه به قیمت جون خودشون تموم بشه. لیجون میره واسه ثابت کردن شوجی، دست و قفل کرده به نیت ترکوندن که متوجه یه چیز عجیب میشه. یه ماه گرفتگی روی گردن شوجی. پسر خودشه. پشما. لیجون شوکه شده. بعد 10 سال انگار پسرشو پیدا کرده، اما تو چه شرایطی؟ لیجون هنوز توی شوکه که شازده پسرش چاقو رو فرو میکنه تو شکمش. لیجون برای آخرین بار به چشمای پسرش خیره میشه و موهاشو نوازش میکنه. شوجی تازه فهمیده چی کار کرده. تازه فهمیده این مردی که الان روبروشه کیه. همین موقع وسط یه درام سنگین رئیس سر میرسه. به شوجی دستور میده که تمومش کن، خلاصش کن، همین الان بکشش. مگه نمیشنوی؟ کری؟ شوجی چاقو رو در میاره و رئیس و ضربتی به قتل میرسونه. اینجا کات. چند وقت از تمام این اتفاقات گذشته. لیوان چیپی که شامل کل پرونده‌های خلاف دولت و صورت زخمی‌ها بوده رو تحویل پدر داده تا اون ادامه کار رو روال کنه. خودش هم میخواد از کشور خارج بشه برای شروع یه زندگی جدید. اما انگاری پدر روحانی خودش یکی از اعضای تیمه. برگام آخونده تو زردم. و این بود خلاصه فیلم 12 ساعت خشم. اینکه فیلم توی یه بازه زمانی 12 ساعته اتفاق میفته باحاله. یه حس فوریت و اضطرابی رو به مخاطب خودش منتقل میکنه. اما توی روایت داستان ما چند تا مشکل بزرگ داریم. گاهی اوقات گیج کننده است، گاهی اوقات نامنسجمه. انتقال صحنه‌های اکشن به لحظه‌های دراماتیک هم خوب اتفاق نمیفته، بجز اون اتفاق آخر، اون هوک خفنی که میزنه. ریتم فیلم دوچار اوف میشه توی جاهای مختلفیش. یه سری از سکانس‌ها و صحنه‌ها هست که عملاً اضافیه و به پیشبرد داستانم کمکی نمیکنه. شخصیت پردازی‌ها نمیشه گفت سطحیه، اما نمیشه گفت عمیقم هستن. علل خصوص کاراکتر اصلیمون لیجون میشه گفت یه جورایی باورپذیره، میشه باش همزاد پنداری کرد، اما نه اونقدر زیاد که ارتباط عاطفی ایجاد بکنه مخاطب با اون کاراکتره. و اما جذاب ترین پارت به نظر من موسیقی فیلمه. هم تنش‌ساز هم اضطراب‌ساز و تو این کار خیلی موفق بوده. ساوند افکت‌ها و صداهای محیطی هم واقع‌گرایی فیلمو خیلی خفن‌تر و جذاب‌ترش کرده. اما در کل بخوایم یه نتیجه گیری بکنیم، ایده فیلم جالبه، صحنه‌های اکشن تاثیرگذاره، اما مشکلات مختلفی که گفتم رو داره، شخصیت پردازی و نمیدونم انسجام نداشتن داستان و اینها. اما یه جورایی میشه گفت اثر متوسط رو به بالاییه. علل خصوص اون اتفاق پایانی و خداوکیلی نمیشد حدس. البته برای من اینطوریه، شاید شما همون اول میدونستی که آخرش قرار به اینجا برسه، ولی برای من نمیشد حدس زد. و در کل اگه بخوام بهش نمره‌ای بدم، نمره من 7. خیلی خوشحال میشم نظرتون و همینطور نمرتون رو توی کامنت ها برام بنویسید. اگه این ویدیو دوست داشتید حتما لایکش کنید و کانال خودتون رو هم سابسکرایب کنید. از وقتی که گذاشتید این ویدیو رو تماشا کردی ازت صمیمانه متشکرم و در پایان بوس بهت. سم سینما خلاصه فیلم های اعلان دار. سم سینما بهترین کانال خلاصه فیلم دنیا.